فکر کنم هر کسی که واقعا حرفه‌ای در کار تاریخ تجربه داشته باشه به این نتیجه میرسه که تاریخ هیچ وقت سیاه‌وسفید نیست. همیشه یه چیز خاکستریه. مجتمع صنایع فولاد واقع در 10 کیلومتری اهواز. چرا این تاریخ اصلا واسه ما جالبه؟ چرا باید بهش اهمیت بدیم؟ به همکاری‌های اقتصادی و فرهنگی. جالبه برای خاطری که ایران امروز نتیجه این دورانه. 200,000 بشکه در روز ما میگیریم. یه پله نزدیکتر شدید به اون عایدات سرشار. هر مؤسسه‌ای رو در ایران میخواین انتخاب کنین. دانشگاه‌های ایران، بانک‌های ایران، وزارتخونه‌های ایران، سازمان برنامه، شرکت نفت ایران، هر کدوم از اینا رو میخوایم انتخاب بکنیم و میخوایم بدونیم خب این مؤسسه چجوری کار میکنه، سیاستاش چیه، نقشش در اقتصاد ایران چیه، نقش جهانیش چیه. خب اینا همش برمیگرده به دوران پهلوی. والا برای اولین نیروگاه ما بیشتر روی منطقه بوشهر خودمون متمرکز کردیم. فرض کنیم بخوایم سیاست خارجی ایران رو بفهمیم که نقش ایران در خلیج فارس چیه، نقش ایران در لبنان چیه، روابط ایران و آمریکا چیه، روابط ایران و روسیه چیه. خب اینا همش دوباره ریشه هاش برمیگرده به همون دوران پهلوی. باید سعی کنیم این تاریخ رو از داخل این دعواها و جنگ‌های سیاسی در بیاریم، یه کمی بی‌طرفانه تر، بدون احساسات، بدون عقده نگاه کنیم. ولی خب کار ساده ای نیست. این ایران امروز، ایران 10 سال پیش، 15 سال پیش نیست. ببینید دیگه الان که دیگه 45 سال گذشته میتونیم کم کم داوری بهتری بکنیم در مورد ایران دهه 50. تماشاگران ارجمند تلویزیون ملی ایران، اینجا تالار علنی مجلس شورای ملی است. امروز آقای هویدا نخست وزیر درباره یک موضوع بسیار مهم مملکتی گزارشی در جلسه علنی مجلس شورای ملی مطرح خواهند کرد. برای طرح این گزارش تا اونجایی که من اطلاع دارم، یه روزی در آذر ماه سال 1350 آقای امیرعباس هویدا نخست وزیر ایران در مجلس شورای ملی در حضور نماینده‌های مجلس اعلام میکنه که ارتش شاهنشاهی نیروهاش رو پیاده کرده در 3 جزایر ابو موسی و تنب بزرگ و کوچک. امروز صبح ساعت 6:15 نیروهای مسلح شاهنشاهی ایران در جزایر تنب بزرگ و کوچک پیاده شدند و همچنین در نقاط سوق جیشی جزیره ابو موسی استقرار یافتند. این عمل در حقیقت نتیجه یه توافقی بود بین ایران و انگلیس برای یه جور ربط و بدل. از یه طرف بحرین اعلام استقلال میکنه با موافقت ایران، بحرینی که سالها ایران بهش ادعای حاکمیت و مالکیت میکرد، و از اون طرف ایران این 3 جزایر که سالها زیر سلطه انگلیس در خلیج فارس بوده پس میگیره. این توافق و در حقیقت بازگشت این جزایر به کنترل ایران شروع یک دوران جدیدی بود در خلیج فارس. ایران ابرقدرت منطقه شده، هم از نظر نظامی هم از نظر اقتصادی. انگلیس از منطقه رفته و در حقیقت اون دوران طلایی خلیج فارس به وجود میاد، دورانی که در منطقه صلح برقرار بود بدون دخالت قدرت‌های خارجی. تقریباً از قرن 18 بودش که دولت ایران در بحرین مستقیما حکومت نمی‌کرد. حتی قبل از اون امیرای بحرین ادعای وفاداری می‌کردن به سلطنت ایران، به شاه ایران. مثلا پرچم ایران را اونجا استفاده می‌کردن، یا در مثلا نماز جمعه مناطق بحرین از شاه ایران مثلا یاد می‌کردن. ولی اون صورت نبودش که مثلا ایرانی‌ها اونجوری مستقیما اونجا حکومت کنن. مالیات جمع می‌کردن،
در حقیقت میشه گفت جزوی از امپراتوری ایران بود. ولی خب به مرور زمان این نفوذ ایران اونجا از بین رفت، حاکمیت ایران اونجا از بین رفت برای خاطر نفوذ انگلیس. نفوذی که انگلیس ها از قرن 18 به بعد در خلیج فارس داشتن. در جنوب ایران خب انگلیس ها در خلیج فارس حاکم بودن. در حقیقت حتی در بخش جنوب خلیج فارس، در بوشهر، در کل جنوب ایران انگلیس ها تقریبا حکومت میکردن. و خب به مرور زمان مخصوصا دوران رضا شاه ایران تونست انگلیس ها رو بیرون کنه، کنترل مرزهای خودش رو به عهده بگیره. ولی خب این موضوعی که هنوز روشن نشده بود این جریان این جزایر خلیج فارس بودش. یک مهمترین و بزرگترینشون هم خب بحرین بود که جمعیت نسبتاً بزرگی داشت. موضوع خیلی پیچیده بودش برای خاطری که خانواده سلطنتی امیر بحرین یه خانواده‌ای بودن که از عربستان به اونجا آمده بودن و حکومت میکردن و سنی هستن، ولی خب اکثر جمعیت بحرین شیعه هستن و حتی تقریباً 3-4 هزار تاشون هم فارسی زبان هستن. و خب این موضوع یه مشکلی بود در رابطه ایران و انگلیس در حقیقت، برای خاطری که قراردادهایی که امیر بحرین با انگلیس ها بسته بود تمام اختیار روابط خارجی بحرین رو به انگلیس ها داده بود. خلاصه این یه مشکل بین ایران و اعراب نبود به اون صورت، یا بین ایران و امیر بحرین نبود. این یه مشکل سیاسی بود بین ایران و انگلیس. نیرو دریایی انگلیس در خلیج فارس حضور داشت و نقشش این بودش که صلح خلیج فارس رو حفظ کنه. و خب مشاورای انگلیسی در تمام این دربارهای امیرهای خلیج فارس حاضر بودند و در حقیقت پشت صحنه حکومت این شیخ نشین ها رو اداره می کردن. ولی نه به اون صورتی که مثلا لشکر بزرگی اونجا داشته باشن یا مثل هندوستان یا جاهای دیگه. در کارهای تاریخی بهش میگن informal empire، یک امپراتوری غیر رسمی. از نظر قانونی، از نظر رسمی بحرین و این شیخ نشین های دیگه مثلا دولت مستقل بودن که قرارداد بسته بودن با انگلیس و طبق این قراردادها انگلیس مسئولیت داشت برای دفاع از این شیخ نشین ها و برای اجرای امور خارجه این شیخ نشین ها. مثلا کشورهای خارجی در بحرین سفارت نداشتن یا کنسول نداشتن، مستقیما روابط نداشتن با امیر بحرین، برعکس روابطشون با دولت انگلیس بود. مرکز امپراتوری انگلیس در خلیج فارس بحرین بود. پایگاه بزرگ نیروی دریایی انگلیس در بحرین بود. قبل از اون انگلیس‌ها از بوشهر حکومت می‌کردن، ولی خب در دوران رضا شاه از بوشهر بیرون رفتن. رضا شاه اونا رو بیرون کرد و اصلا از مرز شمال خلیج فارس عقب نشینی کردن و مرکز امور امپراتوری انگلیس در خلیج فارس بحرین شد. و خب ولی در تمام دربارهای این شیخ نشین ها، مثلا در کویت، در شارجه، در ابوظبی، در دبی، در تمام این شیخ نشین ها انگلیس ها کنسول داشتن، مشاور داشتن، افسرهای نظامی و ارتشی داشتن که مستشار بودن برای این شیخ نشین ها. Development expenditure is estimated at 23,275,671 dinars. مشاريع التطوير في الإمارة دينار. You haven't included the airport building here, the terminal building. The airport building hasn't been tendered. Hasn't been tendered to. وكان حاكمنا صاحب العظمة الشيخ سلمان بن حمد الخليفة يغادر قصره العامر حينما وصلنا إلى هناك. از نظر قانونی اینها دولت مستقل بودن از دید دولت انگلیس و اینها قرارداد رسمی بسته بودن با دولت انگلیس. This is the waterfront of Muharraq Island. It's a part of the collection of islands
which make up the small territory of Bahrain. Bahrain has a treaty with us under which we guarantee to protect her from outside interference, and we have considerable influence in what goes on inside Bahrain. واسه خاطر همین هست که به اینا میگفتن the trucial states. ولی خب ایران هیچ وقت اینو به رسمیت نمیشناخت و قبول نداشت که اینا دولت مستقل هستن. اینها رو همه جزوی از امپراتوری انگلیس میدونست. Sir Charles Belgrave has been in Bahrain for 30 years. This is the garden of his house. Sir Charles, what exactly is the job that you do here? I'm employed by the Sheikh as his advisor, and I'm the head of the Sheikh's company. همیشه دولت ایران این ادعا رو میکرد که بحرین به خصوص، ولی خب خیلی از جزایر دیگری که تو خلیج فارس هستن مثل ابو موسی، مثل تنب کوچیک و بزرگ، مثل جزیره سیری، خیلی جزایر مختلفی که در خلیج فارس هست، اینا تعلق به ایران دارن، مخصوصا اونهایی که در شمال خلیج فارس هستن. و خب این همیشه یه مشکلی بود در روابط بین تهران و این شیخ‌های خلیج فارس، مثلا شیخ شرجه، شیخ ابوظبی و دیگران. و خب انگلیس دفاع می‌کرد در حقیقت از این ادعایی که این شیخ‌ها می‌کردن به این جزایر و به این مناطق مختلف خلیج فارس که ایران جزوی از خاک خودش میدونست. والمنامة عاصمة البحرين هي اليوم ميناء حر والتسهيلات المتوفرة في مرافق. این موضوع در حقیقت یک موضوع قانونی بود برای بیشتر مدت. درباره گزارش دولت در مورد بحرین، ایران ادعای حاکمیت میکرد به بحرین، انگلیس‌ها قبول نداشتن و ایران هم هیچ حرکتی نمیکرد که از نظر مثلا نظامی بخواد بحرین رو پس بگیره. در حقیقت فقط یه جنبه سیاسی قانونی داشت تا سال 1968. Under the pressure of a worsening financial crisis, the Labour government announced that most of its overseas troops in the Middle and the Far East, from the Persian Gulf to Singapore, were to be withdrawn. دولت هارالد ویلسون، دولت لیبر انگلیس، در یه دوران خیلی سخت اقتصادی که در انگلیس پیش آمده بودش، اعلام کردش که از کل امپراتوری انگلیس شرق کانال سوئز میخوان عقب نشینی کنن که خرج امپراتوریشون کم بشه و از این پول استفاده کنن برای موضوع داخلی انگلیس. خب در داخل خود کابینه ویلسون دعواهای زیادی بود سر این موضوع عقب نشینی از خلیج فارس. حتی در سال 1967 خب تصور بکنیم که یه جنگ در خاورمیانه بوده، یک حالت بسیار ناامن و خطرناکی در منطقه هست و وسط این بحران حالا انگلیس میخواد اعلام کنه که داره از منطقه عقب نشینی کنه، همزمان با دوره‌ای که آمریکا درگیر جنگ ویتنام هستش. خب این از نظر کلی، از نظر جنگ سرد، یک پدیده خیلی خطرناکی بود برای غرب و انگلیس‌ها حتی با آمریکایی‌ها مشورت نکردن وقتی که این تصمیم رو گرفتن که از خلیج فارس عقب نشینی کنن و پرزیدنت لیندن جانسون خیلی هم شاکی بود و ناراحت بود از دست ویلسون و دولت انگلیس که این کار می‌خواستن بکنن. وزیر خارجه‌اش آقای دین راسکو میفرسته به لندن برای مذاکرات با ویلسون، خیلی شدیداً اعتراض میکنه، حتی به آقای ویلسون میگه for God's sake act like Britain، تو رو خدا مثل انگلیس ها رفتار کنین. منظورشون این بودش که شما اصلا فراموش کردین که کی هستین، شما یه روزی حاکم امپراتوری انگلیس بودین، حالا نگران نمیدونم خرج دندون بازنشستگان در انگلیس هستین. و هیچ کس نمیدونست که انگلیس‌ها حالا از خلیج فارس میخوان عقب نشینی بکنن چی میشه در خلیج فارس. و خب این موضوع خیلی حیاتی بود واسه ایران. تمام صادرات نفت ایران تقریبا از خلیج فارس، مخصوصا از تنگه هرمز رد میشد و خیلی واسه ایران خطر بود اگر مثلا در خلیج فارس یه سری نهضت‌های ناصری، یه سری نهضت‌هایی که حمایت میشن از طرف مصر یا از طرف عراق پیروز بشن، مثلا حکومت بحرین رو به عهده بگیرن یا کنترل این جزایر رو به عهده بگیرن، خب این خیلی خطرناک بود. شاید اینا بتونن از این راه جلوی صادرات نفت ایران رو بگیرن یا شاید اصلا بتونن یه سری نفوذ پیدا کنن یا ادعا بکنن به خوزستان ایران
که یه جمعیت عرب زبان بزرگی داره و همیشه این نگرانی بودش که اینا بخوان دخالت کنن در امور داخلی ایران. خب نتیجتاً این سوال پیش آمد که بحرین چی میشه؟ آیا بحرین یک کشور مستقلی میشه؟ آیا بحرین میشه مثلا متحد میشه با این شیخ نشین‌های دیگه خلیج فارس، یا آیا بحرین میشه جزوی از ایران؟ وضعیت ایران خیلی عوض شده بود آخر دهه 60. ایران تبدیل شده بود به یک کشوری که خودش یک قدرت در اون منطقه شده بود. میشه گفت واقعا برای اولین بار بعد از شاید مثلا 200 سال در تاریخ معاصر ایران، حکومت شاهنشاهی در ایران هم از نظر داخلی هم از نظر خارجی قدرتمند شده بود. طبیعتاً شروع کرده بود ادعای رهبری در خلیج فارس کردن و دفاع از منافع ملی ایران هم در منطقه و حتی برون از منطقه. تمام کوشش شاه این بودش که هم از نظر داخلی هم از نظر خارجی نشون بده که دیگه به اون صورت وابسته به آمریکایی‌ها نیست، یک رهبر مستقلی هست. و خب این حقیقت داشت، برای خاطری که ایران هم از نظر درآمد نفتش، هم از نظر ثبات و صلح داخلیش و هم از نظر قدرت نظامی که به دست آورده بود میتونست یه همچین ادعایی بکنه. از هر منطقه دیگه خلیج فارس مهمتر بود واسه ایران از نظر امنیت ملی، از نظر منافع ملی. خیلی خیلی حیاتی بود و مهم بود واسه ایران که صلح منطقه حفظ بشه. وقتی که انگلستان قرار بود از منطقه عقب نشینی کنه، خب این یه فرصتی بود برای ایران که بتونه جزایر رو پس بگیره و این موضوع بحرین هم حل بکنه. ولی خب کار ساده‌ای نبود، برای خاطری که در خیلی از این جزایر هیچ کسی زندگی نمی‌کرد، مثلا هیچ سنگی بود وسط آب. ولی خب بحرین یه موضوع دیگه‌ای بود، برای خاطر که جمعیت بزرگی داشت، خیلی از این جمعیت شیعه بودن، بعضیاشون حتی تبع ایرانی بودن، پاسپورت ایرانی داشتن و خب خیلی سخت بود واسه دولت ایران که قبول کنه که اینها بشن چه میدونم جزو یه بحرین مستقل یا حتی جزو یه فدراسیون شیخ نشین ها که بعداً به وجود آمد به عنوان امارات متحده عربی. خیلی مهم بودش که این مسئله بحرین از راه صلح آمیز به نتیجه برسه و حل بشه. لازم بودش که از راه مذاکرات این موضوع صلح آمیز حل بشه و یه جنگ راه نیفته یا یک فاجعه راه نیفته که از این موضوع بتونن مثلا شوروی یا ناصر استفاده کنن که نفوذ پیدا کنن در خلیج فارس یا مشکلات واسه ایران به وجود بیارن. خیلی هم مهم بود برای ایران که اگر میخواد یک نقشی بازی کنه در خلیج فارس به عنوان مثلا رهبر منطقه، خب به هر صورت باید همسایه‌های عربش هم جذب کنه به همچین سیاست، موافقت اونها رو هم به دست بیاره، نمیتونه در دشمنی با اینها به همچین نقشی برسه. خلاصه خیلی موضوع حساس سیاسی بود که باید حل میشد از راه مذاکرات. ولی خب کار ساده‌ای نبود، برای خاطری که به هر صورت موضوع بحرین در سیاست‌های داخلی ایران هم مطرح شده بود. واسه مدت طولانی بودش که حکومت‌های مختلفی در ایران، هم در دوران قاجار، در دوران رضاشاه، در دوران دکتر مصدق و در دوران محمد رضا شاه ادعای حاکمیت می‌کردن و بحرین و معلوم نبود که مردم ایران همچین چیزی رو میپسندن. و خب یک گروه‌های بسیار نشنالیست در ایران بودن مثل پان ایرانیست های پزشکپور که خب شدیداً مخالف بودن با این موضوع که بحرین مستقل بشه یا از ایران به هیچ عنوان جدا بشه. که با توجه به اصل عدم امکان تجزیه و انصراف از اعمال حق حاکمیت ملی در هر گوشه از سرزمین میهن،
باید حاکمیت ملت ایران به نحو کامل و مطلق اعمال و اجرا کرد. موضوع بحرین یکی از آخرین آثارهای امپراتوری وسیع ایران بود، برون از مرزهای که ما امروز میدونیم به عنوان ایران. شما تصور کنین که ایران تمام سرزمین‌هایی که شمال رودخانه ارس بود که مال ایران بود، در ارمنستان، در گرجستان، در آذربایجان، همه اینها رو به روسیه در دوران قاجار از دست داده بود. مناطقی که در افغانستان داشت در جنگ با انگلیس‌ها از دست داده بود. خیلی حساس بود این موضوعی که با وجود این که ایران اونجا مستقیما حکومت نمی‌کرد، دولت ایران به رسمیت بپذیره که این از ایران جدا بشه. این در حقیقت یک دست میزد روی اون غرور ملی ایرانیون و هیچ پادشاهی یا هیچ نخست وزیری یا هیچ حاکمی در ایران نمیخواست در تاریخ ثبت بشه به عنوان اون کسی که یه قسمتی از خاک ایران رو داوطلبانه تحویل اعراب یا انگلیس داده بود. خلاصه این موضوع سیاسی داغی بود، ولی خب یه واقعیت سیاسی هم وجود داشت که ایران اونجا حاکم نبود، لشکر اونجا نداشت، استاندار اونجا نداشت و اگر حالا بخواد اونجا واقعا ادعای حاکمیت بکنه و مثلا در بحرین لشکر پیاده کنه یا استاندار بفرسته، خب این در حقیقت از نظر اعراب میشه یک اشغال اون سرزمین از طرف ایران، همون جوری که مثلا مخالفت میکردن با اشغال اسرائیل از خاک اعراب در فلسطین. و محمد رضا شاه به هیچ عنوان نمیخواست در یه همچین موقعیتی قرار بگیره، نمیخواست در دید دنیا به عنوان یک اشغالگر ازش نام ببرن. تمام هدف شاه این بودش که همسایه های ایران را بپسندن به عنوان یه رهبر در اون منطقه، به عنوان یه قدرتی که طرفدار صلح و آرامش و امنیت منطقه هستش، نه به عنوان یه کشوری که خطری است برای اونها یا میخواد کشورگشایی کنه یا لشکر بکشه به خاک کشورهای عرب. و خیلی کوشش کرده بود که یه همچین تصویری از ایران به وجود بیاره و هم آمریکایی‌ها رو قانع کنه که ایرانی همچین نقشی رو در منطقه بازی کنه، هم شوروی رو و هم کشورهای اروپایی، مخصوصاً انگلیس‌ها. خلاصه خیلی مهم بود که این موضوع از راه صلح‌آمیز حل بشه. آقای وزیر امور خارجه در مراسم گشایش دوره کوتاه مدت آموزشی کارمندان وزارت امور خارجه، وزیر خارجه اون دوران آقای اردشیر زاهدی بودش که شناخته شده بود به عنوان کسی که با انگلیس‌ها یه دشمنی خاصی داره. به هر صورت آقای زاهدی پدرش در دوران جنگ دوم جهانی انگلیس‌ها زندانیش کرده بودن و خیلی دید مثبتی نسبت به انگلیس نداشت، با وجود اینکه سفیر شاهنشاهی بود در لندن یه دوره. در حقیقت شاه یه نگرانی داشت که اگر این مسئولیت رو بده به آقای زاهدی شاید این مذاکرات موفق نشه و واسه خاطر این بودش که تصمیم گرفت که آقای امیرخسرو افشار که قائم مقام آقای زاهدی بود در وزارت خارجه بذاره به عنوان مسئول این مذاکرات با انگلیس ها. اون زمان آقای دنیس رایت سفیر انگلیس بود در تهران. آقای دنیس رایت یه رابطه خیلی بدی داشت با آقای زاهدی که وزیر خارجه بود، مخصوصا سر این موضوع بحرین. در یکی از گزارشاتش از سفارت انگلیس در تهران می نویسه واسه وزیر خارجه انگلیس که یه روز یه مهمونی بود در سفارت انگلیس به اتفاق سفر آقای گرانوی رابرت که وزیر مختار وزارت خارجه انگلیس بود، آمده بود به تهران. آقای زاهدی هم خب به عنوان وزیر خارجه دعوت داشت و حضور داشت در این مهمانی و آقای رابرتس میخواد ببینه در حقیقت عکس‌العمل دولت ایران چیه اگر انگلیس حمایت کنه از استقلال بحرین. و به آقای زاهدی میگه ما در نظر داریم که بحرین بشه عضو سازمان ملل و یک کشور مستقلی بشه و اگر این بشه عکس‌العمل ایران چیه؟ We cannot just be ignorant. آقای زاهدی بسیار عصبانی میشه و برمیگرده به آقای رابرت میگه اگر شما این کار بکنی من خودم اسلحه دستم میگیرم و میرم
بحرین و برای اون عزیز می جنگم. و دنیس رایت توی این گزارشش برای وزیر خارجه می نویسه ما که از زندگی آقای زاهدی خبردار بودیم میخواستیم ازش بپرسیم که آیا این عزیز موهای بلوند داره یا موهای قهوه‌ای. خلاصه میتونی ببینی رابطه آقای زاهدی آقای رایت به چه صورتی بود. بازخاطر این بودش که من فکر میکنم انگلیسا به شاه گفته بودن که ما نمیتونیم مستقیما با آقای زاهدی این موضوع رو حل کنیم. واسه خاطر همین هم بودش که شاه تصمیم گرفته بود که آقای امیرخسرو افشار قائم مقام وزارت خارجه مسئول این کار باشه. و در حقیقت مأموریت آقای افشار این بودش که یه راهی پیدا کنه که این موضوع حل بشه، ولی در حقیقت یه راه آبرومند واسه ایران که به نظر نیاد که ایران در مقابل انگلیس ها عقب نشینی کرده یا خاک ایران رو داوطلبانه به انگلیس داده. یه راه دیگه‌ای باید پیدا بشه که در حقیقت خواسته های مردم بحرین مطرح بشه و اگر مردم بحرین خودشون بخوان جزوی از ایران بشن بسیار خوب، اگر هم بخوان مستقل بشن ایران اینو بپسنده از یه راه قانونی. این مذاکرات در سال 1968 آغاز شد. خیلی محرمانه بودش، هم در تهران و هم در لندن برگزار شد. دولت ایران هم مستقیما با امیر بحرین هم یک سری مذاکرات کرد در ژنو با نماینده های بحرین و خیلی موضوع پیچیده بودش، برای خاطری که همزمان با این مذاکرات ایران و انگلیس ها هم مشغول یه سری مذاکرات بودن که تمام این شیخ نشین ها رو متحد بکنن. نگرانیشون این بودش که اگر اینها همه کشورهای مستقل باشن کوچیک مثلا ابوظبی، مثل دبی، مثل شارجه، اینا نمیتونن از خودشون دفاع کنن مقابل مثلا عربستان سعودی یا ایران یا عراق. بهتر بود که اینا همه متحد بشن و خب این دوتا موضوع همزمان داشت پیش میرفت و خب خیلی پیچیده شده بود. به اضافه این ایران هم ادعا داشت به جزایر دیگه خلیج فارس، مخصوصا ابو موسی و توم که شیخ شارجه به اونا ادعا داشت. تمام این موضوع مختلف با هم قاطی شده بود در یه مذاکرات بزرگ که چی میشه وقتی که انگلیس ها از خلیج فارس برن، دقیقاً چه وضعیتی اونجا برقرار خواهد بود. اعلیحضرت یه روزی که من شرفیاب بودم برای کارهای دیگری موضوع بحرین رو پیش کشید. من اعلیحضرت عرض کردم که بسیار بسیار موضوع این بغرنجیه، برای خاطر اینکه ما نمیتونیم از حقوق خودمون بگذریم. از اون برم اشکالات کار رو میدونیم چیه. انگلیس‌ها دارن خارج میشن. آیا انگلیس‌ها حاضرن اینجا رو به ما واگذار کنن؟ بعید میدونم. واگذار نکنن ما چه باید بکنیم؟ اعلیحضرت به من گفتن که البته دستشون رو باز کردن، گفتن اولا بحرین قسمت اعظمشون عربن، بحرین رو من باید به زور نظامی نگه دارم، یعنی اونجا همیشه باید یکی دو لشکر داشته باشم و من اهل این نیستم که به زور حضور لشکرم یه جایی رو زمینی خاک خودم بکنم، خاک ایران بکنم. و این لشکر خب این سربازا میرن تو خیابون، حالا یا با لباس سیویل معمولی میرن، خب یکی شب بهشون چاقو میزنه، کارت میزنه، میکشه. اینا همیشه در معرض حمله هستن، معنی نداره. بنابراین بحرین یه جایی است که نه از لحاظ اقتصادی به درد ما میخوره، نه از لحاظ استراتژی با داشتن تنگه هرمز در دستمون و جزایرمون، نه از لحاظ سیاسی و جز زحمت و دردسر و خرج هیچ چیز دیگه برای ما نداره. Your Imperial Majesty, you in your speech last night. شاه در حقیقت این پرنسیپ رو قبول کرده بود. در یه سفر به هندوستان در سال 1969 در یه کنفرانس مطبوعاتی یه خبرنگار ازش میپرسه که نظر ایشون در مورد استقلال بحرین چیه. شاه اعلام میکنه که ایران به هیچ عنوان از زور
از زور نظامی استفاده نمیکنه که موضوع بحرین رو حل کنه و هر چیزی که خواسته خود مردم بحرین هستش ایران میپسنده. خب اینم باید در نظر داشته باشیم که صدها سال بود که ایران دیگه اونجا حکومت نمیکرد. مثلا اون مناطقی که در خاک خود ایران بود نبودش که مثلا این جدا بشه یک چه میدونم خطری باشه از نظر تمامیت ارضی ایران یا از نظر حاکمیت ملی ایران. این یک منطقه‌ای بودش در جنوب خلیج فارس، در قسمت در حقیقت عرب خلیج فارس و خب اینم کاملا یه سیاست درستی بودش برای خاطری که آلترناتیو چی بودش؟ این که ایران لشکر بکشه به بحرین و در مخالفت با مثلا مردم بحرین بخواد اونجا حکومت بکنه. خب این یک مشکل بزرگی به وجود می آورد واسه ایران. موضوعی از نظر من حساسی تر این بودش که ایران اگه بخواد به زور بره اونجا حکومت بکنه این یه مشکل خیلی بزرگی میشد در روابط خارجی ایران، مخصوصا در روابط ایران با کشورهای عرب و این صدمه بزرگی میزد به تمام اهداف ایران از نظر رهبر شدن در خلیج فارس. من فکر کنم این همچین چیزی در ذهن شاه بودش. برای خیلی‌ها سخت بود این مسئله رو قبول کنم، من جمله آقای زاهدی که وزیر خارجه بود خیلی با این موضوع مخالف بودش. حتی دیگرانی بودن کارمندهای وزارت خارجه که خیلی مخالف بودن با این موضوع، آقای زنفرد، آقای زلی، دیگرانی که کارشناسای خاورمیانه بودن در وزارت خارجه خیلی نزدیک بودن به آقای زاهدی، اعتراض میکنن. آقای زاهدی اینا رو جمع میکنه و میگه خب بریم پیش شاه و خودتون بهش بگین، که این خودش یک کار خیلی استثنایی بودش. یه تعدادی از کارمندهای وزارت خارجه با آقای زاهدی رفتن به دربار و اعتراضشون رو به شاه کردن و شاه در پاسخ به اینا گفتش که مثل این که شما میخواین من دانکیوتی خلیج فارس باشم. منظورتون چیه؟ که ما جنگ را بندازیم سر موضوع بحرین، پای ایران بکشیم به جنگ در خلیج فارس با کشورهای عرب سر موضوع، یا با انگلیس سر موضوع بحرین؟ این کار عاقلانه‌ای نبود، مخصوصا به خاطر اینکه بحرین در اون زمان ارزش به اون صورت اقتصادی هم واسه ایران نداشت، نفتی به اون صورت در بحرین نبود، چیزی نبود اونجا که خیلی حیاتی باشه از نظر منافع اقتصادی ایران. برعکس جزایر دیگری بودش که خیلی مهم بود برای ایران، مخصوصا ابو موسی و تنب کوچیک و بزرگ که هم در حاشیه‌شون نفت بودش و هم از نظر استراتژیک خیلی مهم بود که اینها در کنترل ایران باشه از نظر امنیت خلیج فارس. شاه در ذهنش بودش که در حقیقت یه ربط و بدلی بشه، ایران بپسنده که بحرین مستقل بشه و در مقابل اون انگلیس‌ها قبول کنن که این جزایر ابو موسی و تنب کوچیک و بزرگ برگرده به دست ایران. و خب این شدنی بودش برای خاطری که واقعا جمعیتی ساکن نبود در این جزایر کوچیک. خلاصه مشکلی نبود که ایران بخواد اونها رو لشکر به اونجا پیاده کنه. یه جمعیت خیلی کوچیکی در ابو موسی بود، ولی در مقایسه با بحرین که جمعیت بزرگی داشت مشکلی به اون صورت نبود. و یکی از مأموریت‌هایی که آقای افشار داشت این بودش که سعی کنه یه همچین ربط و بدلی با انگلیس‌ها بکنه، آیا رسمی یا غیر رسمی. انگلیس‌ها خیلی مخالف بودن با همچین قراردادی. این موضوع خیلی حساسی بود برای اونا، برای خاطری که از طرف دولت انگلیس نمیتونستن برگردن به عرب بگن که ما یه جزایری که شما بهش ادعا دارین و جزوی از خاک خودتون میدونین ما اینو دادیم به ایران. چندین بار این موضوع مطرح شد، هم از طریق آقای افشار، هم از طریق آقای اسدالله علم در تهران که وزیر دربار بود و اون هم مذاکراتی میکرد با آقای دنیس رایت در تهران. و هر بار که این موضوع به لندن مطرح میشد وزیر خارجه انگلیس آقای استیوارت رد میکرد و میگفت ما به هیچ عنوان نمیتونیم این موضوع رو قبول کنیم. و خلاصه این همینجوری ادامه داشت این مذاکرات. تمرکز روی
این دوتا موضوع بود. آیا یه همچین ربط و بدلی سر این جزایر و بحرین میشه یا نمیشه و از چه مکانیزمی، از چه راهی میتونیم نظر مردم بحرین رو تعیین کنیم که آیا میخوان مستقل بشن یا آیا دوست دارن جزوی از ایران بشن. این دوتا موضوع اصلی این مذاکرات بودش. موضوع اول ربط و بدل جزایر خیلی حساس تر بودش و در نهایت به اینجا میرسه که ایرانی ها اعلام میکنن به هر صورت روزی که شما دیگه این قراردادتون با امیر بحرین به پایان رسید و باطل شد، ما این جزایر رو خواهیم گرفت، ما لشکر خودمون رو اونجا خواهیم پیاده کرد، شما بخواین یا نخواین. پس بهتره قبول کنین که ما وارد درگیری نظامی با شما نشیم. که در حقیقت انگلیس‌ها اینو قبول کردن و یک قرارداد غیر رسمی بودش که با شرط اینی که ایران این کارو نکنه تا وقتی که اون قرارداد رسمی که بین انگلیس و بحرین وجود داشت باطل بشه، که سر یه تاریخ به خصوصی به پایان میرسید، دیگه تمدید نمیشد و دیگه روز بعدش ایران این کارو میکرد و دولت انگلیس هیچ مخالفتی نمیکرد و سعی نمیکرد از نیرو دریایی که در خلیج فارس داره جلوگیری کنه از این کار. و خب انگلیس ها هم محرمانه رو شیخ شرجه فشار آوردن که این موضوع رو قبول کنه و در حقیقت یه پولی هم از ایران به ایشون داده شد و ایشون قبول کرد. ولی خب اینا همه غیر رسمی و محرمانه و غیر علنی. هیچ چیز کتبی وجود نداره که یه همچین قراردادی باشه یا امضا شده باشه یا نه. ولی در گزارش هایی که هست که از سفارت انگلیس در تهران میرفت به وزارت خارجه، معلومه که یه همچین توافقی به یه همچین توافقی رسیده بودن. این اطلاعات هنوز محرمانه است ولی در یادداشت‌های علم بهش اشاره میشه. در حقیقت مهمترین منبعی که ما داریم برای این موضوع یادداشت‌های اسدالله علمه. من به فکرم رسید که به علازه عرض کنم که خب حالا که شما علازه این تصمیم دارید باید یک طرز آبرومندی این کار عملی بشه. مبادا اسم علازه یک روزی لکه‌دار بشه. باز هم عرض میکنم قاجاری حاضر به این کار نشد. گفت مثلا چیکار بکنیم؟ گفتم باید فکر کنیم که یه مرجع دیگری، یکی از سازمان ملل مثلا. این فکر همینجوری به نظرم اومد. تا من اسم سازمان ملل رو گفتم علازت اظهار کرد خیلی خوب فکریه، همینه بچسبیم و راجع به این مطالعه بکنیم که اصلا قضیه رو بذاریم به عهده سازمان ملل متحد، هر چی اون نظر میده و هر چی اون رأی میده. من آمدم و یه مقدار در این موضوع فکر کردم و از تهران آمدم طبق قرار قبلی گذاشته بودم با پروفسور رولان، هنری رولان که از دوستان مصدق بود و مصدق ایشون رو وکیل ایران بود، در لاهه شده بود و از کسانی بود که خیلی به مصدق احترام داشت. علازه هم ازش خوشش نمی آمد، ولی اینجا دیگه مسئله مملکت بود، خوش اومدن و خوش نیامدن تو کار نبود. وقتی من اسم رولان رو بردم علازه حرفی نزد. من با رولان قرار گذاشتم و آمدم به دیدن رولان در بروکسل و مسئله رو براش عنوان کردم که ما یه راه حقوقی می‌خوایم از مجرای سازمان ملل که او دخالت کنه و هر جور تصمیمی هست اون بگیره و بذاریم به عهده او. Mr. President, a full-scale war is reported. آقای افشار با کمک آقای وکیل که سفیر ایران بود در سازمان ملل در نیویورک تونستن یه فرمولی پیدا کنن که هم انگلیس‌ها بپسندن، هم سازمان ملل بپسنده و هم شاه. انگلیس‌ها در مرحله اول خیلی مخالف بودن با این کار، برای خاطری که فکر می‌کردن اگه پای سازمان ملل بکشن وسط شاید موضوع از عهده کنترل خودشون بره بیرون. خب به هر صورت شوروی در شورای امنیت سازمان ملل یک رأی ویتو داره. نگران این موضوع بودن. انگلیس‌ها خیلی ترجیح می‌دادن که این موضوع در رابطه دوگانه ایران و انگلیس حل بشه. ولی خب شاه با این موضوع مخالف بود، برای خاطر که اگه به این صورت این مذاکرات شکل می‌گرفت خب همه میگفتن که شاه
توافقی رسیده با انگلیس‌ها و زیر فشار انگلیس‌ها خاک ایران رو از دست داده. هدف شاه این بودش که این موضوع رو تبدیل کنه به یه موضوع بین‌الملل و از راه سازمان ملل حل بشه و ایران، ویژه‌ای که از ایران مطرح بشه، به عنوان یک کشور خیلی مسئول که طبق قانون بین‌الملل داره رفتار میکنه و از یه راه مشروع این موضوع رو حل کرده. و واسخاطر این بودش که با کمک دبیر کل سازمان ملل آقای اوتانت تونستن یه فرمولی رو پیدا کنن که یه نماینده دبیر کل سازمان ملل، یک دیپلمات ایتالیایی، وینسپیر که نماینده ویژه دبیر کل سازمان ملل بود برای بحرین، بیاد به بحرین و اونجا مذاکرات کنه با نماینده های مختلف جامعه مدنی در بحرین و یه گزارشی بده به شورای امنیت سازمان ملل که خواسته مردم بحرین چیه. در مرحله اول خواسته ایرانی بودش که یک همه پرسی در بحرین به وجود بیاد، یک رفراندوم. ولی انگلیس‌ها با این موضوع خیلی شدیداً مخالف بودن. نگرانیشون این بودش که اگر یک رفراندوم اعلام کنن در بحرین، این تبدیل بشه به یه موضوع سیاسی که در حقیقت یه رفراندوم در مورد مشروعیت امیر بحرین که اکثر مردم بحرین که شیعه هستن شاید بیان رأی بدن که میخوان جزوی از ایران باشن در مخالفت با حاکمیت امیر بحرین. و خیلی نگران بودن که شاید گروه‌های افراطی یا گروه‌های ناصری در بحرین از این موضوع استفاده کنن که بحرین رو شلوغ کنن و تظاهرات را بندازن و خلاصه خیلی شدیداً مخالف بودن با این ایده. واسه خاطر این بودش که دست بردن به این فرمول فرستادن یک نماینده ویژه دبیر کل سازمان ملل. در فرصتی که امروز فراهم شده است اجازه می‌خواهم به مقتضای وظیفه خود اقدامات دولت را پیرامون کوشش‌هایی که در ماه‌های اخیر برای حل مسئله بحرین بر اساس یک طرح قانونی و دنیا پسند به عمل آمده است به اطلاع برسانم. به طوری که نمایندگان محترم اطلاع دارند، بحرین حدود 150 سال است که در اثر سیاست استعماری انگلستان به بهانه‌هایی از ایران جدا شد و قدرت استعمار از آن زمان تا کنون مانع برگشتن بحرین به سرزمین ایران گردیده است. البته ایران در طول این مدت با آقای زاهدی من ساعتها حرف زدم در مورد این موضوع و خیلی احساساتی می شدن در مورد این موضوع حرف می زدن. و در هر فرصت و موقعیتی خیلی ناحقی بودش که با وجود اینکه ایشون مسئول این مذاکرات نبودش، به هر صورت به عنوان وزیر خارجه مسئولیت ایشون بود که گزارش بده به مجلس که ایران پسندیده این تصمیم سازمان ملل که استقلال بحرین رو تایید کنه و میخواد رابطه خودش رو با بحرین برقرار کنه. و فکر کنم واسه من تعریف کرد که حتی اون روزی که مجلس رفت و مجبور بود این کار رو بکنه حتی اشک در چشمش بود. دولت تصمیم گرفت که در این مورد به سازمان ملل متحد که تنها مرجع حل اختلافات بین المللی است متوسل گردیده و مسئولیت کسب تمایل باطنی و آمال واقعی اهالی بحرین را به این منطقه جهانی که مورد قبول قاطبه ملل است واگذار نماید و با این ترتیب مشکل بحرین را طبق اصول منشور ملل متحد که اصل حل مسالمت آمیز اختلافات بین المللی از موازین اساسی آن است فیصله دهد. برای تأمین این هدف مذاکراتی با دولت انگلستان به عمل آمد و سرانجام آن دولت هم این راه حل عاقلانه و منطقی را پذیرفت. در نتیجه با دادن اختیار تام به اوتانت از دبیرکل سازمان خواسته شد که مساعی جمیله خود را برای تحصیل امیال واقعی اهالی بحرین به هر نحوی که صلاح و مقتضی بداند مبذول داشته
و نتیجه را به شورای امنیت سازمان ملل متحد گزارش دهد و به شرط آنکه این گزارش مورد تصویب شورای امنیت قرار گیرد برای دولت شاهنشاهی هم قابل قبول خواهد بود. آقای زاهدی در مجلس این موضوع رو مطرح کرد و اعلام کرد، ولی خب به هر صورت اون منطق این کار رو قبول داشت، وظیفه‌ش رو اجرا کرد. آقای زاهدی دستور شاه رو اجرا کرد، ولی من فکر کنم هیچ وقت راضی نبود از این کار. ته دلش جناب آقای وزیر خارجه راضی نبود از این کار. جناب عالی که اکنون به عنوان نماینده دولت در پیشگاه مجلس شورای ملی چنین گزارشی را ارائه نموده اید. بیگمان به مفاد و محتویات گزارش عنایت کرده اید. من و دیگر دوستان گروه پارلمانی پنیرانیست گزارش‌های وزارت خارجه را در این مورد و نیز کتاب جامعی را که اداره نهم سیاسیان وزارتخانه زیر عنوان بحرین از دوران هخامنشی تا زمان حال تنظیم نموده است به دقت بررسی کردیم. جناب آقای وزیر خارجه، من اینجا درود میفرستم به روان پدر شما. او کسی بود که نگذاشت ننگ تجزیه در یک قسمتی از سرزمین ما بنشینه. او هم دوش با رضا شاه بزرگ خوزستان را نجات داد. جناب آقای وزیر خارجه، اشک در چشمای شما حلقه زده، در چشمای ما هم همینطور، در چشمای همه ملت ایران. نمیبایست شما این گزارش رو در مجلس مطرح میکردید. نمیبایست. این هاست لحظات غم انگیز. بحرین از زمان هخامنشیان که به عنوان یکی از توابع استان فارس اداره می شده تا به امروز همیشه جزء لاینفک شاهنشاهی ایران بوده است. چی میگید آقای مهندس ارفع؟ آقای نخست وزیر به من گفتن انتحار سیاسی نکن، ولی این شهادت سیاسی است. تاریخ نشان خواهد داد که کیها انتحار سیاسی کرد. آقای پزشکپور و پان ایرانیستا در مجلس شدیداً مخالفت کردند و مخالفتشون رو اعلام کردند و تنبیه شدن از طرف ساواک برای این کار. دفترشون در تهران بسته شد، روزنامهشون توقیف شد و یه مدتی روبروی خشم شاه شدن برای خاطر اعلام مخالفتشون. مطرح نشده. این لحظه خطیر و غم انگیزه دوره 22 مجلس شورای ملی. دهان من خشک شده و نمیتونم بسکنم. احساس میکنم جان و روانم را از دست میدم. فرض بکنیم که تصمیم این بودش که اصلا ایران حاکمیتش رو ادعا کنه و لشکر بکشه به بحرین و اونجا یه مثلا استاندار بذاره و پایگاه نظامی اونجا بذاره، پرچم ایران رو ببره بالا. خب نتیجهش چی میشد؟ نتیجهش این بودش که این یه موضوع میشد برای تمام این عرب‌های افراطی که تمام دنیای عرب رو متحد کنن ضد ایران و این بعداً فشار شدیدی می آورد روی حتی اون دولت‌های عرب که روابط خوب داشتن با ایران، مثلا مصر در دوران سادات یا عربستان سعودی یا اردن، یا که اینها هم رابطه‌شون با ایران خراب بشه. میدونی نمیتونستن رابطه داشته باشن با یک کشوری که در حقیقت یک منطقه عرب رو اشغال کرده، همون صورتی که مثلا اسرائیل فلسطین رو اشغال کرده. این یه موضوع خیلی یه زخمی میشد برای ایران در روابط بین‌المللیش، مخصوصا روابطش با دنیای عرب، و یه مشکل بزرگی به وجود می اومد در خلیج فارس. بعدن چی به دست می آورد با این کار؟ صدها سال بود که ایران در بحرین حاکم نبود و اگه قرار بودش که ایران دوباره بخواد حاکمیتش رو اونجا برقرار کنه، این نتیجهش جنگ خواهد بود یا حداقل یک اشغال خیلی خونین که ایران رو میذاشت مقابل تمام دنیای عرب
و صدمه بزرگی میزد به ایران از نظر منافع ملیش در خلیج فارس که صلح و ثبات منطقه بود و از همه چی مهمتر رهبری ایران در منطقه و در خلیج فارس. به هر صورت تا اون روز آخری که این قرارداد بین انگلیس و بحرین وجود داشت، انگلیس یک وظیفه داشت که از بحرین دفاع کنه. نیرو دریایی انگلیس هم اونجا حاضر بود. خلاصه این کار عاقلانه‌ای نبودش که بخوان از راه جنگ و این موضوع رو حل کنن. The practical benefits to be derived from research and exploration in this field for the non. آقای وینسپیر گزارشی که داد به شورای امنیت این بودش که با گروه‌های مختلف در بحرین مذاکرات کرده، گروه‌های مدنی در حقیقت. مثلا میرفت با کانون وکلای بحرین مثلا گفتشون رود میکرد، با روتری کلاب مثلا منما، گروه زنان مثلا بحرین گفتش. و نتیجه گیری که گرفته بود اینش که مردم بحرین میخوان مستقل بشن، میخوان یک کشور مستقلی داشته باشن، نمیخوان جزو این فدراسیون شیخ نشین‌های خلیج فارس بشن، نمیخوان جزوی از ایران باشن. و خب موضوع از این راه از راه صلح آمیز حل شد. The Security Council meets today at the request of the representatives of Iran and the United Kingdom to consider the question of Bahrain on the basis of the report of the personal representative of the Secretary General appearing in document S/9772. Pursuant to consultations which were conducted over the last week, a draft resolution was prepared. It was distributed under number S/9792. And since the members of the Council have taken cognizance of this text, I propose to put it to the vote in the course of this meeting. En tal caso, y puesto que nadie desea hacer uso de la palabra, pasaremos a la votación. Quienes estén a favor del proyecto de resolución tengan a bien manifestarlo levantando la mano. قطعنامه صادر شد از شورای امنیت که تایید کرد نتیجه گزارش آقای وینسپیر رو. Veuillez bien le manifester en levant la main. Thank you. Those who are against will please raise their hand. Благодарю вас. Кто против, прошу любезно поднять руку. Gracias. Quienes estén en contra tengan a bien levantar la mano. Bahrain was separated from Iran 150 years ago as a result of the colonialist policy of the British government of those days, whose aim was the establishment of military bases in the Persian Gulf area. Now that the era of colonialism is ending and that the government of the United Kingdom has decided to withdraw its forces from the regions east of Suez, it was of the utmost importance that the question of Bahrain be solved in such a manner as to contribute to creating a climate of peace, friendship, and stability in the Persian Gulf. It was my government's wish that the solution of the question should be one acceptable to the inhabitants of Bahrain and not contrary to their wishes. Much as we wished to see Bahrain reunited with us, we contemplated only a voluntary reunion, not one involving a resort to force which was likely to foster resentment and encounter resistance. As a founding member of the United Nations, animated by respect for and faith in the principles of the Charter, foremost among them the principle of non-resort to force in international relations contained in Article 2, Paragraph 4, the government of Iran was committed to seek peaceful means of resolving the problem of Bahrain. Accordingly, after obtaining the acquiescence of the United Kingdom government, we requested the Secretary General to use his good offices with a view to ascertaining the true wishes of the inhabitants of Bahrain concerning their future status. The Secretary General, to whose wisdom, impartiality, and skill we pay tribute,
was so good as to accede to the request and to name Mr. Winspierre Bishadi as his personal representative for the purpose of proceeding to Bahrain and ascertaining the wishes of its inhabitants. Mr. Winspierre's findings are contained in the report which the Secretary General has made to the Security Council. Had the people of Bahrain wished to reunite with us, my government was ready to shoulder the burden and make the sacrifices that would doubtless have been required to make the reunion a happy one. They have expressed the wish for a separate future. The Security Council has endorsed the report of the Secretary General. We abide by this outcome. My government instructs me to say that we wish the people of Bahrain well and look forward to a future of cooperation and intimate relations with them in the region in which we are destined to live together. Given the close ties of ethnic kinship, culture and religion which bind us with the people of Bahrain, we are certain, and it is on this assurance that we have acted, that the basic human rights of persons of Iranian origin in the islands will be respected and safeguarded as fully as the rights of other inhabitants. It would be an unhappy outcome if the faith shown by my government were to be disappointed in this respect. Finally, Mr. President, it gives me much pleasure to say that with the Council's decision, a major obstacle has been removed from the path of fruitful cooperation in the Persian Gulf. Thank you, Mr. President. دولت ایران خب حساسیتش بود سر موضوع ایرانی تبارهایی که در بحرین هستن، جمعیتی که در بحرین هستن که اصلا گذرنامه ایرانی دارن، جدا از اون شیعان عرب که در بحرین هستن. و خب ایران روابط دیپلماتیک و کنسولار با بحرین برگزار کرد و به تمام این ایرانی‌ها گذرنامه داد و اینا می آمدن و می رفتن ایران و اون نماینده های ایران هم که در بحرین بودن از حقوق اینها دفاع می کردن و مواظب بودن و مشکلی به اون صورت پیش نیامد، برای خاطری که روابط خیلی خوبی برقرار بود بین امیر بحرین و شاه و در حقیقت بین شاه و تمام این شیخ نشین های خلیج فارس. ترس ایران این بودش که چی میشه اگر فرض بکنیم امیر بحرین از بین بره و یه حکومت ناصری اونجا به وجود بیاد، بعدن چی میشه؟ یا اگر مثلا یه همچین پدیده‌ای پیش بیاد توی دبی یا تو ابوظبی. در حقیقت منافع ملی ایران بودش که این شیخ‌ها سر کار بمونن و یه رابطه خوبی با ایران داشته باشن و تجارت برقرار بشه و مأمورهای دیپلماتیک و امنیتی ایران در این کشورها حاضر باشن و از منافع ملی ایران در این مناطق دفاع کنن. در همون سال 1971 در نوامبرش، روز بعد از اینکه اون قرارداد انگلیس با این شیخ نشین ها باطل شد، درست روز بعدش ارتش شاهنشاهی در جزایر ابو موسی و تنب کوچیک و بزرگ پیاده شد. There was an invasion in the news today, an armed invasion by regular troops of the Iranian armed forces of 3 little islands in the Persian Gulf called Aba Musa, Lesser Tums, and Greater Tums. The Iranians want them because they have some strategic importance, but Arabs in the area insist they are Arab territory and there will be a diplomatic fuss because of what happened today. In any case, when the Iranian invasion took place, 7 people were killed in shooting on Greater Tums. The island had first been softened up by a 30-second naval bombardment.
When the British withdrew their forces from the Gulf, the Shah took over these islands from the Arab states which claimed them. Today, the Shah's soldiers occupy these islands. In appallingly humid heat, 100 degrees by 9 a.m., the garrison sweats it out for 2 months at a time, officers for 1 month. البته این با توافق شیخ شارجه بودش. شیخ راس الخیمه که ادعا داشت به جزایر تنب کوچیک و بزرگ هیچ وقت توافق نکرد، ولی شیخ شارجه سر موضوع ابو موسی توافق کرد. واقعیت اینه که هم شارجه و هم دولت انگلیس موافقت کرده بودن با این کار، ولی خب تا امروز این موضوع از نظر رسمی اعلام نشده و حتی اون اسناد مذاکرات بین انگلیس و شارجه سر این موضوع هنوز محرمانه است در اسناد ملی انگلیس، هنوز آزاد نشده برای خاطر این حساسیتی که داره در امارات امروز. تماشاگران ارجمند تلویزیون ملی ایران، اینجا تالار علنی مجلس شورای ملی است. امروز آقای هویدا نخست وزیر درباره یک موضوع بسیار مهم مملکتی گزارشی در جلسه علنی مجلس شورای ملی مطرح خواهند کرد. برای طرح این گزارش تا اونجایی که من اطلاع دارم سنا هم به یک جلسه فوق‌العاده دعوت شد. آقای شروع شد. نمایندگان محترم و هم میهنان عزیز را مستحضر می‌دارم که امروز صبح ساعت 6:15 نیروهای مسلح شاهنشاهی ایران در جزایر تنب بزرگ و کوچک پیاده شدند و همچنین در نقاط سوق جیشی جزیره ابو موسی استقرار یافتند. یه افتخار بزرگی بود برای دولت که ایران تونسته بعد از صدها سال این سه جزایر رو پس بگیره از انگلیس‌ها. وقتی که آقای هویدا این را اعلام میکنه به مجلس، در مقابل خیلی شادی و استقبال مجلس قرار میگیره. و ساعت 6:50 پرچم ایران بر فراز کوه حلوا، یعنی مرتفع ترین قله جزیره ابو موسی، به اهتزاز درآمد. بدین ترتیب پس از مدتی قریب 80 سال که سیاست استعمار علی رغم حقوق مسلم تاریخی مانع از اعمال حاکمیت ایران بر این جزایر شده بود، در نتیجه سیاست مدبرانه اعلیحضرت همایون شاهنشاه آریامهر و پس از مذاکرات طولانی و پیگیر با دولت انگلیس دوباره این جزایر تحت سلطه ایران قرار گرفت. بعد از حل موضوع بحرین که در نتیجه سیاست صحیح ایران حاصل شد، با فیصله مهم این جزایر از طریق مسالمت‌آمیز یک بار دیگر اصالت سیاست خارجی ایران به ثبوت رسید و در عین حال با امهای آخرین اثر استعمار از خلیج فارس راه برای همکاری نزدیک و همه جانبه با برادران آن سوی خلیج فارس بازگشت و موجب نهایت خرسندی است که اکنون به رعایت حسن همجواری که از اصول مسلم سیاست مستقل ملی ایران است و عدم توسل به زور در حل این امر خود دلیل بارز آن می باشد، خواهیم توانست با مردم تمام نواحی مجاور خلیج فارس با یگانگی و فارغ از هر نوع نیگرانی، خواه از جهت منافع ملی ایران و خواه از نظر امنیت منطقه و صلح بین المللی، در حال و آینده همگامی
و همکاری مثبت و سازنده‌ای داشته باشیم. یک نکته ضروری که لازم است در این فرصت اعلام دارم این است که دولت شاهنشاهی ایران به هیچ وجه من الوجوه از حق سلطه و حاکمیت مسلم خود بر سراسر جزیره ابو موسی صرف نظر نکرده و نخواهد کرد و بنابراین حضور مأموران محلی در قسمتی از جزیره ابو موسی نباید به هیچ عنوان منافی یا متناقض با این سیاست اعلام شده تعبیر و تلقی شود. مطلب دیگر آنکه دولت شاهنشاهی ایران برای اثبات کمال حسن نیت خود در حل این مهم از طریق مسالمت آمیز قرارداد نفتی که قبلاً بین شارجه و یک شرکت نفتی بسته شده بود در چارچوب مقررات اخیر اوپک تطبیق داد تا از لحاظ ایران بتواند مورد قبول باشد و موافقت نمود اگر نفتی هم به دست آید درآمد آن برای پیشرفت برادران شارجه بالمناسبه تقسیم گردد و به علاوه کمک‌های مالی و فنی جهت پیشرفت برنامه‌های عمرانی و اجتماعی در شارجه تأمین خواهد نمود. هم آقای هویدا، هم شاه، هم آقای زایدی، تمام مسئولین ایران همیشه خیلی مواظب بودند که این موضوع رو به عنوان یک درگیری بین ایران و انگلیس مطرح کنند، نه یک موضوعی که یه درگیری بین ایران و عرب. و واقعیت هم همین بود، برای خاطری که در حقیقت ریشه این مطلب این بودش که انگلیس یک کشور اروپایی لشکرکشی کرده بود به خاورمیانه، به خلیج فارس، به هندوستان و این کنترل این جزایر حتی ساحل ایران رو به عهده گرفته بود و بعد از صدها سال که ایران تونسته بود دوباره برگرده به یه مقام قدرت در خاورمیانه، تونسته بود این مناطق رو پس بگیره از انگلیس‌ها. این واقعیت تاریخی این بودش. میبایست خدمت همه همکاران و دوستان خودم عرض کنم که از اون لحظه‌ای که نخست وزیر این خبر مسرت بخش رو داد، همه وجود من میلرزید و همه وجود من سراپا شوقه. همان گونه که دیدید امروز مجلس سنت خودش رو شکست و با کف زدن‌های ممتد استقبال کرد این خبر مسرت بخش رو. همه ملت ایران در مواقعی که پای مسائل به خصوص سیاست خارجی به میان میاد، همه یک پارچه و متحد هستن. و اصولاً گفتم در اون جلسه خصوصی تر گفتم که یک ملتی فقط در فضای سیاست خارجی تنفس میکنه و بس. اگر این فضا سالم باشه، یک ملتی حرکت میکنه به سمت هدفاش، حرکت میکنه به سمت اون استراتژی ملیش. و خوشبختانه در این زمان و در طول این چند سال گذشته، در این دهه به خصوص اخیر، ملت ایران شاهد اون پیروزی‌های عظیمش در مسائل مربوط به سیاست خارجی بوده است. شارجه و انگلیس موافقت کرده بودن با این کار، ولی خب این یک موضوع محرمانه بودش و علنا اینو قبول نمی‌کردن یا اعلام نمی‌کردن. این یک حرکت نظامی بود برای آزاد کردن جزایری که جزوی از خاک ایران هست، با توافق انگلیس که داره از این منطقه بعد از صدها سال از این امپراتوریش داره عقب نشینی میکنه و با توافق شیخ شارجه که بهش پول داده بودن. و خب البته این موضوع خیلی گرون تموم شد برای شیخ شارجه، برای خاطری که وقتی که معلوم شد که چیکار کرده بود و پول قبول کرده بود از ایران، ترورش کردن. ولی خب به هر صورت این یک حرکت یک طرفه یا یک جانبه نبود از طرف ایران. این یک تصمیمی بودش که در نتیجه یک توافق بین الملل شده بود. از نظر نمایندگان محترم مجلس شورای ملی متشکرم
از فرمایشات رئیس فراکسیون پارلمانی حزب ایران نوین و رئیس فراکسیون پارلمانی حزب مردم تشکر میکنم و نکاتی که دبیرکل حزب ایرانیان در اینجا تذکر دادن، اون قسمت مربوط به پیشرفت کار ما تشکر میکنم، ولی یه نکته رو باید تذکر بدم. ایشان در فرمایشاتشون به سمت دبیرکل حزب خودشون درباره خلیج فارس صحبت از سیادت ایران کردن. بنده اینجا اعلام میکنم دولت شاهنشاهی ایران به همکاری در خلیج فارس اعتقاد دارد و همونطوری که همیشه تذکر داده شده ما باید در این قسمت دنیا در خلیج فارس که متعلق به تمام برادرانی که در این سوی خلیج فارس یا اون سوی خلیج فارس زندگی می کنند ما با همکاری و تعاون زندگی کنیم. ایرانم به این سیاست اعتقاد دارد و این سیاست را دنبال می کند. برادر است در یک مقامه و ایران خودش رو برادر اونها می دوند، بالخصوص که دین مبین اسلام و روح اسلام می تواند برای تعاون و برای همکاری به ماها کمک کند و اطمینان دارم که این همکاری می تواند برای پیشرفت و تعالی این منطقه خیلی مفید باشد. شما از رادیو تلویزیون شنیدین که آقای نخست وزیر در مجلس شورای ملی اعلام کردند که نیروهای مسلح شاهنشاهی در 3 جزیره تنب کوچک و بزرگ و ابوموسا پیاده شدند. نظرتون در این باره چیست؟ والله از همون لحظه‌ای که این خبر را شنیدم شادی به من رخ داده و تونستم از دشت نشان بلند شدم به مردم خرمشهر و آبادان شاید باش بگم. ما از تلویزیون و رادیو شنیدیم، بلند شدیم آمدیم اونجا و برای این خوشحالی ما میخوام که اظهار بکنیم و ممکن از مامورین دولت تقاضا بکنیم که جشن بگیریم برای این که اعلی حضرت همینطور حق مسلم ایران گرفته و ما حق دیگه نداریم. ممکن هم ایران حق مردم نمیخواد ولی حق ضایع نمیکنه و به طور سیاست و خوشحالی گرفته و همین عشایر و ما عشایر خرمشهر و آبادان خود را وابسته به نیروی دریایی ایران میدونیم. جدا مسرور و خوشحال شدیم و علاقمند بودیم شخصا به اتفاق برادران عزیز ما سربازان نیروی دریایی شاهنشاهی در این امر مهم شرکت بنماییم. نخستین اخطار اعلی حضرت همایون شاهنشاه آریامر برای خروج فوری قوای انگلیس از جزایر تنب و ابوموسا از ساعتی که حکم ایران یک بار دیگر به اهتزاز درآمد و 3 جزیره از دست رفته خود را تصرف نموده، برای هر ایرانی مخصوصا برای ما جای خوشبختی. خوشحالم که سربازان دبیر ایرانی جزایر را تصرف کردن برای ما. بعد از اون که عفو هستن بده بر همه جهات نارمزی کرده شدن دیدن مردم اوقات مسرورن. خیلی خوشحال شدیم دیروز که شنیدیم دنبا کوچک و دنبا بزرگ و جزیره ابوموسا وابسته به دولت ایران شد و قبلا مال ایران هم بود. من به نام یک فرد ایرانی و فرهنگی احساس سرور و شادی نمودم. بخواستم که احساس سرور رو انبساط و فرح کنم، مطلب دیگه نمیتونم بهش اضافه کنم. فرحنا باسم الشنقاط يا مصطفى بينا باسم الشاه والفلاح والعامل والسنة ايران الزهية هاي والحرامات فرحانات اليوم باسمك. اکنون که پرچم مقدس ما بر فراز جزایر تنگه هرمز در اهتزاز است، بیش از 30 میلیون قلب پرمهر ایرانی به این خاطر می‌تپد که اگر لازم باشد خون داغ و رنگین خود را
به پای پرچم‌های سرنگ ایران نثار کند. امروز نیروی ارتش فداکار و قدرت سربازان ما اگه خودمون رو بذاریم جای این شیخ‌های خلیج فارس، اینها بسیار مخالف بودن با اینکه انگلیس از منطقه خارج بشه. حتی شیخ ابوظبی به دولت انگلیس گفته بوده که ما تمام خرج شما رو در اینجا میدیم. 25 میلیون پوند سالی که اینجا خرج اینه که انگلیس در خلیج فارس باشه، ما خودمون این خرج رو میدیم که شما بمونین. انقدر اینا میترسیدن از اینکه چی بشه اگر انگلیس ها خارج بشن از منطقه. باز خاطر اینکه وقتی که دیدن نه، تصمیم نهایی آقای ویلسون اینه که از خلیج فارس برن، اینا باید نگاه میکردن به طرف اون قدرتی که میتونه از وضعیتشون دفاع کنه و اینها رو، امنیتشون رو حفظ کنه. و خب این قدرت ایران بود و این شخص محمد رضا شاه بودش و واسه خاطر این بودش که هم به همون صورت که این شیخ ها یه زمانی به انگلیس نگاه میکردن، حالا به ایران نگاه میکردن و همشون در جشن‌های 2500 ساله در تخت جمشید دعوت داشتن و حضور داشتن. حضرت امیر بحرین با دست سلام. بعدم فراموش هم نکنین که خیلی از ساکنین این کشورها، ابوظبی، دبی، عمان، کویت و اینا، خیلی هاشون خانواده هایی بودن که نصف ایرانی بودن یا ریشه های ایرانی داشتن و در حال تجارت بودن از یه طرف خلیج فارس به اون طرف و یه سری تماس های خانوادگی هم داشتن در جنوب ایران و در کشورهای عرب خلیج فارس. خلاصه اینجوری نبودش که اینها میتونستن یه چیز واقعا کاملا جدا از ایران باشن یا دشمن ایران باشن، یا به هر صورت اینها جزوی از اون منطقه نفوذ ایران بودن و نیاز داشتن به کمک ایران که آرامش، صلح و امنیت خودشون رو حفظ کنن در این موقعیت خیلی بحرانی که پیش آمده بود در خلیج فارس در اون آخر دهه 60 و اوایل دهه 70. همکنون بالعزت شیخ زاید بن سلطان آل نهیان از پلکان هواپیما به پایین آمدن. شاهنشاه آریامه از رئیس امارات عربی متحده به گردآمد کردند. أقام جلالة الملك خالد بن عبد العزيز حفل عشاء تكريما لصاحبي الجلالة الشاهنشاه أريامهر والشهبان فرح بهلوي. وقد أشادت الصحف الصادرة صباح اليوم باللغتين الإنجليزية والفارسية أشادت بالزيارة على أنها تأتي تأكيدا لروابط الصداقة والأخوة التي تربط البلدين منذ فجر الإسلام. در نظر داشته باشین که ایران در مثلا بحرین سفارت داشت، حتی آمریکا در این کشورها نماینده نداشت. در اون زمان آمریکایی‌ها فقط یک سفارت داشتن در عربستان سعودی در جده و اون نماینده مسئول تمام روابط آمریکا با این کشورها بود. ولی ایران در تمام این شیخ نشین‌ها هم نماینده دیپلماتیک هم نماینده امنیتی داشتش و از تمام امور این کشورها، تجارتی، خانوادگی، امنیتی اطلاع داشت. برای خاطری که خب این خیلی حساس بود واسه ایران، خیلی مهم بود واسه ایران که به هر صورتی شده امنیت این منطقه حفظ بشه. و اگر هم خب به تاریخ اگه به نگاه بکنیم، از وقتی هم که سلطنت شاه از بین رفت و انقلاب شد در ایران، جز ناآرامش در این منطقه چیز دیگه نبوده. اول با جنگ ایران عراق و بعد از اون جنگ خلیج فارس و الا. شاهنشاه آریامه در باشگاه پایگاه دریایی کوروش بزرگ در 13 آبان 1351 فرمودند از لحاظ تفکر دیگر به حفظ آبادان یا خسروآباد یا بوشهر یا حتی بندرعباس و هرمز نیستیم. ما حتی تنها به فکر حفظ جاسک و چاهبهار نیستیم. حریم امنیت ایران ذکر نمی کنم تا چند کیلومتری مورد نظر ماست، ولی هر کسی با جغرافیا و اوضاع استراتژیک و به خصوص با امکانات هوایی و دریایی آشنا باشد می‌داند که این مرز با چاهبهار چه فاصله‌ای می‌تواند داشته باشد و در همین راه و برای تهیه همین وسایل ما قدم برمی‌داریم. و ملاحظه می‌فرمایید که بعد از این سخنرانی که در 1351
ایراد شد، فقط 2 سال بعد نیروی دریایی ایران مجهز به آخرین وسایل تکنیکی روس شده است. شهید جنگل گر سیه کل به تیرگی‌ها زدی تو سیغل. ساعت 8 بامداد امروز 25/7/54 نیروهای ارتش شاهنشاهی ایران با پشتیبانی نیروهای هوایی و دریایی شاهنشاهی و نیروی هوایی سلطان عمان تپه 587 در شابوت را به تصرف درآورد. اولین امتحان بود در حقیقت برای شاه و این نظام جدید که اینا چی کار میخوان بکنن، چی جوری میخوان مبارزه کنن با نفوذ یک گروه افراطی عرب در خلیج فارس که پشتیبانش شوروی و چین و آلمان شرقی و در حقیقت بلوک کمونیست هستش.